پشه منه، قربونش بشم منه، پشه خودمه، پشه ماشاءالله پشه چه بزرگ شده. پشن دیگه آقا بزرگ میشن. بله آقا ما پیر میشیم. اون آسپرین دونو میدی؟ بیا. غلظت خون داره 20 صاحب بالا نمیاد. آره از این نیش آیس مکی ها میخواد. آره با راستی هفته بعد با پشه ها میخوام بریم رستوران خون بخونیم. میای؟ کدوم پشه ها؟ با پشه های قدیم. کجا؟ همین اهدای خونه طالقانی. آخه غذای بسته بندی دوست ندارم، اونم اوی منفی که باید تازه باشه. ببین ولی این دفعه بیا ای مثبتشو بزن، شاهکاره، خوش پلاکت، پرگلبول. عیبی نداره؟ نه بابا چه عیبی داشته باشه؟ نه خونه عیبی. چرا بابا همه چی داره. ببینم هفته دیگه که مردین. یعنی چی؟ من فقط 3 روز دنیا اومدم. بابا کلا 7 روز زنده ایم. من خودم هفته بعد با یه دختر پشه قرار داشتم، دیدم نمیرسم. کنسل کردی؟ نه خودش مرد کنسل شد. ای بابا. خب من دارم میام خونه. برو منم بعد این خونه میام خونه. راستی خون بیار خونه. خونه تموم شده. از اون خونه داریم تو خونه. کدوم خونه؟ خونه خودمون. نه کدوم خونه؟ خونتونو کردم تو شیشه، تو انبار. خونه دله؟ آره. بابا یه عمر داریم خونه دل میخوریم. اوکی الان دارم خونه کت میگیرم میرم خونه. فکر کنم تا 1 ساعت دیگه خور. پشه منه، قربونش بشم منه، پشه خودمه، پشه ماشاءالله پشه چه بزرگ شده. پشن دیگه آقا بزرگ میشن. بله آقا ما پیر میشیم. اون آسپرین دونو میدی؟ بیا. غلظت خون داره 20 صاحب بالا نمیاد. آره از این نیش آیس مکی ها میخواد. آره با راستی هفته بعد با پشه ها میخوام بریم رستوران خون بخونیم. میای؟ کدوم پشه ها؟ با پشه های قدیم. کجا؟ همین اهدای خونه طالقانی. آخه غذای بسته بندی دوست ندارم، اونم اوی منفی که باید تازه باشه. ببین ولی این دفعه بیا ای مثبتشو بزن، شاهکاره، خوش پلاکت، پرگلبول. عیبی نداره؟ نه بابا چه عیبی داشته باشه؟ نه خونه عیبی. چرا بابا همه چی داره. ببینم هفته دیگه که مردین. یعنی چی؟ من فقط 3 روز دنیا اومدم. بابا کلا 7 روز زنده ایم. من خودم هفته بعد با یه دختر پشه قرار داشتم، دیدم نمیرسم. کنسل کردی؟ نه خودش مرد کنسل شد. ای بابا. خب من دارم میام خونه. برو منم بعد این خونه میام خونه. راستی خون بیار خونه تموم شده. از اون خونه داریم تو خونه. کدوم خونه؟ خونه خودمون. نه کدوم خونه؟ خونتونو کردم تو شیشه، تو انبار. خونه دله؟ آره. بابا یه عمر داریم خونه دل میخوریم. اوکی الان دارم خونه کت میگیرم میرم خونه. فکر کنم تا 1 ساعت دیگه خور.